شادم به بزم واز که رامش اگرچه نیست. بار حدیث چنگ و نی و عود می رود. ما هم بلا غلا به تسلی شویم کاش. نادا ز بزم دوست چه خشنود می رود. رشک وفا نگر که به دعواگه رضا. هر کس چگونه در پی مقصود می رود. فرزند زیر تیغ پدر می نهد گلو. گر خود پدر در آتش نمرود می رود. غالب خوش است فرصت ما هم و فکرش. تاریک نیست در سرین پود می رود. شادم به بزم واز که رامش اگرچه نیست. بار حدیث چنگ و نی و عود می رود.